مبارک باد عهد استوارت ارتش ملی، مبارک باد جشن نوربارت ارتش ملی، مبارک باد اوج افتخارت ارتش ملی، با ملت، با وطن، با امر سرفرمانده عالی. مبارک باد عهد استوارت ارتش ملی. السلام علیکم بینندگان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه‌های تلویزیون سیمای شهری پنجکند. تأسیسیابی 31مین سالگرد روز قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان ارتش ملی قرار داریم. بله، حفظ حمایه وطن برای هر یکی ما هم فرض و هم قرض است. امسال در کشور ما 31مین سالگرد تأسیسیابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان تجلیل می شود. ارتش ملی هر یک دولت نشان پرقوتی همان کشور است، یعنی ارتش در همه دور و زمان حمایت کننده دولت و مرز و بوم وطن است. در آغاز برنامه کل مردان شجاع، رادمردان این دیار را با روز ارتش ملی تبریک و مبارک باد میگوییم و آنهایی که در این سنه جشن زادروزی دارند صمیمانه شاد باش میگوییم و اینک حسن آغاز میبخشیم تبریکات های صمیمی را برای آن نفرانی که محض در این سنه جشن مولود دارند. باعث تبریکاتی و شادی است که در این سنه فرح بخش گلدختر خاندان آزاده بانوی دلیرجان جشن مولود دارند. آزاده بانو، شما را با بهار نوبتی عمرتان صمیمانه و صدقاً تبریک و تهنیت میگویند بیبی جانتان زلفیه. برایتان سلامتی، عمری دراز بی خزان، طالع بلند و تمام خوشی‌های رنگین کودکی را آرزو نموده چنین میگویند: نبیره دوست رویکم آزاده بانو، در دو رویت دو ماهی تابان است، هر دو چشمت ستاره باران است، در لبانت تبسمی جان بخش، گریه‌ات نیز راحتی جان است. دستکانی مهین و کوچکی تو، حلقه بند به گردن بیبی، پنجه های تو نرم سیله کند با محبت سر و تن بیبی. گلدختری زیبای بیبی، زادروز نکویت مبارک باشد. آرزومندیم که شاه بیت غزل باشی، بخوان زندگانی بهتر از قند و عسل باشی. زادروز نکوی مبارک باشد. آزاده بانوی دوسترویک خاندان شما را باز هم تبریک و تهنیت میگویند اما جانتان دلفوزه، برادرتان ابوبکر شاه، آیتی جانتان جانان بانو، دادرتان عمر جان و اهل پیوندان نزدیکان خویش و تباران صمیمانه تبریک گفته چنین میگویند: آزاده بانوی دوسترویک، هر صبح تو را صفا رساند، هم دولتی بی بها رساند. در روز تولدت آزاده بانو، صد بار دیگر خدا رساند. مولود مبارک باشد. آزاده چشم و گوش ما، آزاده عقل و هوش ما، دوامی بستان عمر، بهاری بی خزان ما. زادروز مبارک باشد آزاده بانو. از خنده بخت همیشه خرم باشی، خوشنود زما و همه عالم باشی. ما دست دعا بهر شما برداریم، ای آزاده جان همیشه سلامت باشی. زادروز مبارک باشد. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت هزار زادروزت تبریک. خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. با چنین بیت تبریکاتی آزاده بانو شما را باز هم تبریک و تهنیت میگویند: امک جانتان دلشاد جان، ینگه مولایتان آی جمال، امک جانتان ظفر جان از فدراسیون روسیه و کل پیوندان نزدیکان خویش و تباران اهل خانواده صمیمانه شاد باش گفته برایتان سلامتی، عمری دراز، تن صحت و تمام خوشی‌های رنگین زندگی را آرزو نموده چنین میگویند: آزاده بانو همیشه شادکام و شادمان باش.
همیشه روح بخش دوستان باش. به محفل ها گلی روی سبد باش. همیشه دل بده و دل ستان باش. زادروز مبارک باشد. گلی زیبنده ایامی زادروز، مبارک بادد این مولود این روز. نبینی در دو عالم در دو غم را، سعادت خواهمت هم بخت فیروز. مولود مبارک باشد. مولود مبارک باشد. شکر آبی چشم ساران میکنم، شکر دشت و که ساران میکنم، شکر نان و خاک میگویم مدام، شکر نامی پاکی یزدان میکنم. با چنین بیت تبریکاتی آزاده بانوی دلیر جان شما را با روزی زادروزتان صمیمانه و صدقاً تبریک و تهنیت میگویند پدر جانتان دلیر جان، مادر مهربانتان ملیکه از فدراسیون روسیه و کل پیوندان نزدیکان خویش و تباران صمیمانه تبریک گفته چنین میگویند: گل دختری زیبایم آزاده بانو، ایا آزاده زیبا ستاره در زمین هستی، ایا آزاده دانا تو ماه دلنشین هستی، کمال تو به دلها روشنی تازه بخشد، ایا آزاده خورشید یکتای تو نوری نازنین هستی. زادروزی نکو مبارک باشد. آزاده بانوی شیرین همیشه گلفشان باشی، به آن حسن و به آن عقل رسا کوکب نشان باشی. خدایارت همیشه باشد و پیران مددگارت، نبینی ذره غم را عزیزی مردمان باشی. زادروز مبارک باشد. آزاده بانوی نازنین، خنده صبح، گلی بخار، خورشید رو و شیرین کلامی پدر و مادر، زادروزی نکویت مبارک باد. آزاده بانو دخترم، ای گوهر یک دانم، قوت دل فیض بخش خانم، با تو از من می رود اندوه و غم، می فتد باری جهان از شانم. زادروزت مبارک گل دختری زیبایم آزاده بانو. تمنا می کنیم با قلبی سرشار شما را باد عمری خوش مددگار. گل دختری زیبا آزاده بانو، باز هم زادروزی نکو مبارک باشد. روزی زادروزی شما شایسته باد، خرمی و خوشدلی پیوسته باد. ارمغان ما در این روزی مراد، دسته دسته هدیه و گلدسته باد. بله، هدیه و گلدسته ما برای صاحب جشنها این سخنهای سرشار از مهر بود، محبت بود، صداقت بود که برایتان اهدا نمودیم. مدام شاد باشد، خرسند باشد، سعادتمند باشد. زادروزی نکویتان مبارک باشد. میدانید هر یک پدر و مادر میخواهد از فرزند خود فخر کند، چون که فرزند جگربند پدر و مادر، دوام دهنده نسل والدین است. بیهوده بزرگان گفتند فرزند نقص باغی پدر، فرزند بد داغی پدر. فرزند این عطای خداوند است. پدر و مادر درخت باشد، فرزند میوه عمر آنهاست. بله عزیزان، واقعا دختر غمخوار و مهربان، دلسوز و گپدرا و با تمکین است. هر یک فرزند به والدین خیلی عزیز و ارجمند است. در همین حالت گفته متفکران به یاد می آید: هیچ نعمت بهتر از فرزند نیست، جز به جان فرزند را پیوند نیست. حاصل از فرزند گردد کامی مرد، زنده از فرزند ماند نامی مرد. بازم زادروزی نکه مبارک باشد برای همه صاحب جشنها. با چنین تمنیات های نیک بینندگان عزیز و ارجمند اینجا می رسیم به پایان برنامه. با شما بودیم راوی برنامه دلافروزی حفیظ، تنظیمگر خیام جورایف. سلامت باشد.